به نام خدا. سلام، حتما شنیدید یه سری ها میگن میلگرد، یه سری ها میگن آرماتور، کدومش درسته؟ من بگم 5 تن میلگرد خریدم یا بگم 5 تن آرماتور خریدم، بگم مثلا میلگرد های ستونم یا بگم آرماتور های ستونم، کدومش درسته؟ تو این قسمت میخوایم در مورد این صحبت بکنیم و تفاوت تنگ و خاموت رو هم بگم که شبیه این دوتاست و به جای هم گاهن استفاده میشه. اول از همه بریم سراغ میلگرد و آرماتور. ببینید، میلگرد المان فولادیه که شما از کارخونه میخری، میاری سر پروژه تخلیه میکنی، این میشه میلگرد. اما آرماتور همون میلگرده که شما اندازه زدی، برش زدی، خم کردی و توی یک المان بتونی کار کردی، اون رو بهش میگن آرماتور. پس زمانی که من میلگرد از کارخونه میخرم، میام به شکل آرماتور تو المان بتونی استفاده میکنم. پس درستش اینه بگم 5 تن میلگرد خریدم که مثلا آرماتورهای ستونم رو باهاش اجرا بکنم. المانی که میخوایم نام ببریم آرماتوره، آرماتور تیر، آرماتور فونداسیون، آرماتور ستون، ولی اون چیزی که میخریم اسمش میلگرده. به خاطر همین هم هست دیدید میگن آرماتور بندی فونداسیون، هیچ موقع نمیگن میلگرد بندی فونداسیون یا میلگرد گذاری فونداسیون، لغت خوبی نیست، میبینید مصطلح هم نیستش. پس ما برای المان میام از آرماتور استفاده میکنیم، اون چیزی که میخریم میشه میلگرد. دیگه از این به بعد میگیم 5 تن میلگرد خریدم، آرماتورهای تیرم، آرماتورهای فونداسیونم. این از این. یه نکته قبل از اینکه فرق خاموت و تنگو بگم بهتون بگم، خیلی کسی که حالا فرق اینها رو نمیدونه، پیمانکار قدیمیه یا مهندس قدیمیه، چون این در واقع از مبحث نهم ویرایش 99 داره باب میشه و بولد میشه که آقا حتما دیگه از این به بعد بیایم اصولی تلفظ کنیم، میلگرد جای خودش، آرماتور جای خودش، تنگو جای خودش، خاموت جای خودش. اگر کسی در واقع اطلاعی نداره، این رو حمله بر در واقع دانش ضعیفش ندونیم، حمله بر بروز نبودنش بدونیم و سعی کنیم بهش بگیم و مهم اینه که اجرای اصولی و درست رو انجام بده. بریم سراغ فرق تنگ و خاموت. ببین، تنگ و خاموت جفتشون آرماتور عرضی هن، قلاب 135 درجه یا لرزه‌ای دارن، اصطلاحاً آرماتور عرضی بستن. اما ما برای ستون میگیم خاموت، برای تیرم میگیم خاموت. غلطه. برای ستون باید بگیم تنگ، برای تیر باید بگیم خاموت. حالا اینا تفاوتاش چیه؟ تنگ آرماتور عرضیه که توی یک المان فشاری استفاده میشه و وظیفش محصور کردن آرماتورهای طولیه، ولی خاموت یک آرماتور عرضیه که توی یک المان افقی مثل تیر یا فونداسیون استفاده میشه و وظیفش تحمل برش و پیچشه. پس میبینیم که ماهیت این دوتا کاملا متفاوته. ما برای ستون محصور کردن آرماتورهای طولی رو میخواییم، المانمون هم فشاریه، پس میشه چی؟ میشه تنگ. برای تیر، برای فونداسیون ما المانمون افقیه، اما وظیفه آرماتور عرضیمون چیه؟ حالا تحمل برش و پیچشه، نه محصور کردن آرماتورهای طولیش. پس اینجا استفاده میکنیم از خامود. درست، تنگ ستون، خاموت تیر. اینو سعی کنیم به جای خودش استفاده کنیم و درست تلفظ بکنیم. حالا تو قسمت‌های بعدی بیشتر در مورد ریزه‌کاری‌های مسیر اجرا صحبت می‌کنیم. موفق باشید.